سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این آموزش میخوایم این کلاه خوشگل رو با هم دیگه ببافیم که ببینید به این شکله که من از کلاه شماره 2 و 2 میلیمتر و من برای بافت این کلاه از نخ غزل بیبی استفاده کردم که اینم مشخصاتشه. از قلاب 2 تا 3 میلیمتر میتونی استفاده کنی و میل 3 تا 4 و 50 گرمه و میبینید که اندازش به این شکله. من برای بافت این کلاه از 2 تا کلاف کامل و یک کم هم از این کلاف نخ برده که این کلاه کامل بافته شده و اندازه این کلاه برای بزرگسال هست و شما میتونید با کوچک و بزرگ کردن این قسمت این کلاه رو اندازش رو کوچک یا بزرگ کنید، سایزش رو. و اندازه گیری هم به این شکله که این قد کلاه باید اندازه قد سر از پیشونی تا وسط سر باشه و این قسمتش هم باید اندازه دور تا دور سر باشه، اون فردی که میخوایم کلاه رو براش ببافیم. همین دیگه، نکته خاصی نداره، بریم که ببافیمش. برای قسمت پایینش ما باید یه همچین بافتی رو داشته باشیم و برای بافت این ما میایم شروع میکنیم به زنجیره زدن و ببینید این تقریبا 3 سانت یا 2 سانت باید باشه، 3 سانت تا 2 سانت و نیم و من برای بافت شروع میکنم به زنجیره زدن و تقریبا 10 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و یکی هم زنجیره میزنم به عنوان پای کوتاه. میخوام این قسمت ها 10 تا ببافم. از زنجیره دوم شروع به باف میکنم و روی هر زنجیره یه دونه پای کوتاه میبافم تا آخر که باید 10 تا پای کوتاه ببافم به این شکل. خب ببینیم من به این شکل 10 تا پای کوتاه بافتم. برای رج بعد اینجا یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. ببینید وقتی اینو این شکلی میگیریم و میخوایم ببافیم، این گندمی که اینجا قرار داره بالای هر پایه از 2 تا حلقه تشکیل شده، یک حلقه جلویی و یک حلقه پشتی. این حلقه که طرف ما هست میشه حلقه جلویی، حلقه مقابلش میشه حلقه پشتی و شروع به بافت توی حلقه پشتی میکنیم و روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. در مجموع 10 تا پایه کوتاه میبافیم به این شکل. خب تا اینجا که بافتم من 9 تا پایه کوتاه توی حلقه پشتی هر پایه بافتم. توی پایه آخر ما از هر 2 تا حلقه قلابم برین داخل نخ میگیریم و پایه کوتاه رو میبافیم و یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم دوباره به همین شکل. توی حلقه پشتی شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم تا این آخر که پایه آخر رو از هر 2 تا حلقه ما بافت انجام میدیم. خب ببینید من تا این آخر بافتم. حالا میام توی پایه آخر هر 2 تا حلقه رو قلاب از زیرشون رد میکنم و یه دونه پایه میبافم و دوباره زنجیره میزنم و به همین شکل این بافت رو تکرار میکنم تا اندازه دور سر فردی که میخوایم کلاه برش بافیم. که ببینید من الان تقریبا این اندازه کلاه بافتم ببخشید این کار رو تکرار کردم و این بافت رو انجام دادم. حالا برای بافت قسمت بالایی ما باید این قسمت رو تقسیم بندی کنیم. به چه صورت؟ ما میایم از اینجا میشماریم، از اینجا از این رج اولی که بافتیم میشماریم و 21 رج رو میشماریم و رج 21 هم رو اینجا علامت میزنیم که این توی این بافت میشه رج. هر کدوم از اینا توی بافت بعدی چون که ما از پایین به بالا به این شکل ببافیم میشه پایه.
به 21 رج و به اصطلاح 21 پایه باید اینجا داشته باشیم. ما علامت میزنیم. ببینید هر کدوم از این خطها دو طرفش یک رج حساب میشه. پس ما این خطها رو میشماریم برای راحتی کار و ضرب در 2 میکنیم که بشه 21. یعنی ما از اینجا که بشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا از این خطها رو میشماریم تا اینجا 20 تا پایه داریم و 20 تا رج داریم و یک رج رو بعد بالاترش حساب میکنیم که بشه 21 رج. این 21 رج رو علامت میزنیم و به هم ترتیب این کار رو تکرار میکنیم تا این آخر. و این آخر اگه چند رج اضافه تر بافته بودید باید باز کنید تا به این 21 باشه، یا اگه چند رج کم بافته شده باید ببافید تا 21 رج حتما پر بشه، چون که برگمون ناقص میشه. الان من اینجا 1 2 3 4 5 و 6 تا قسمت دارم، پس 6 تا برگ با این کلاه هم دور تا در کلاه هم درست میشه و یک رج رو اینجا اضافه نگه میداریم برای وصل کردن این دوتا قسمت به هم دیگه. به این شکل حالا میخوایم این دوتا قسمت رو به هم وصل کنیم. این دوتا رو کنار هم قرار میدیم و با بافت پایه کوتاه دوتاشو به هم وصل میکنیم. به این شکل یک پایه از این، یک پایه از دومیش و به این شکل پایه کوتاه میبافیم. 10 تا پایه کوتاه باید بافته بشه. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. به این شکل ببینید این دوتا به هم وصل میشه. خب حالا این دوتا رو که به هم وصل کردیم به این شکل، در نهایت اینجا یه دونه زنجیره میزنیم و اینجا طرفی که شروع به بافت میکنید ببینید اینجا که بافت دوش انجام شده من از اینجا قلابا میبرم یه دونه بست میزنم به این شکل. بعد 3 تا زنجیره میزنم 1 2 و 3 به عنوان یک پایه بلند. بعد 3 تا زنجیره میزنم دوباره، میخوام ما بین پایه هم 3 تا زنجیره داشته باشم و توی همون فضا همون جایی که بافت رو انجام دادیم بست رو زدیم یه دونه پایه بلند میبافیم به این شکل. بعد یک پایه رو رها میکنیم، بافت توش انجام نمیدیم و از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنیم و روی هر پایه یه دونه پایه بلند میبافیم تا 18 تا پایه به این شکل. خب ببینید به این ترتیب من این قسمت رو 18 تا پایه بلند بافتم. حالا اینجا یک پایه رو رها میکنم، بافت توش انجام نمیدم و میرم توی پایه بعدی و پایه آخر از این 21 قسمت که اینجا ببینید علامت زدم و یه دونه پایه بلند میبافم، 3 تا زنجیره، دوباره توی همون قسمت یه دونه پایه بلند دیگه میبافم به این شکل. ببینید مثل این اول بافت که این کار رو انجام دادیم و همین کار رو دوباره تکرار میکنیم. یعنی این قسمت 18 تا پایه بلند ثابت میبافیم، اول یک پایه رو اینجا رها میکنیم، 18 تا پایه بلند ثابت میبافیم، دوباره کنار این یک پایه رها میشه و توی این پایه که علامت 21 رو زده بودین یک پایه بلند، 3 تا زنجیره و یک پایه بلند میبافیم و همین کار رو دور تا دور بافت تکرار میکنیم. خب این کار رو که دور تا دور کار تکرار کردیم ببینید به این شکل 1 2 3 4 5 6 تا باید از این بافت ها داشته باشیم و حالا میایم پایه بلند آخری که اینجا زدیم میایم از جا میشماریم 1 2 و 3 توی سومین زنجیره بست میزنیم به این شکل و این رج رو کامل میکنه و به رج دوم وصل میشیم.
خب حالا برای بافت درجه 2 ما میایم اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و 3 به عنوان یک پایه بلند. بعد توی این فضای 3 زنجیره‌ای 8 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه بلند توی این فضا میبافیم. حالا میایم این پایه رو یک پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافیم به این شکل. قلابا میبریم زیر این پایه میفته روی قلاب، نخ میگیریم و به این شکل یه دونه پایه بلند میبافیم. بعد این پایه بعدش رو رها می‌کنیم و بافت توش انجام نمیدیم و از اینجا تا اینجا 16 تا پایه رو پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. به این شکل قلابو میبریم از پشت، این پایه رو میدیم به پشت قلاب و قلاب رو دوباره میبریم طرف پشت، نخ میگیریم به این شکل و یک پایه بلند میبافیم. پایه بعدش رو هم به این شکل پایه رو میدیم پشت قلاب، نخ میگیریم و یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره این پایه رو میدیم پشت قلاب، نخ میگیریم و یه دونه پایه بلند میبافیم. همین کار رو تا 16 تا پایه تکرار میکنیم. خب به این شکل من الان ببینید این قسمت 16 تا پایه بلند بافتم. حالا این پایه رو رها میکنیم و بافت توش انجام نمیدیم و روی این پایه بلند یه بافته پایه بلند برجسته از رو میبافیم به این شکل. یه بار دیگه میبافم. پایه رو میدیم به روی قلاب، نخ میگیریم و یه دونه پایه بلند میبافیم. حالا دوباره توی این فضای 3 زنجیره‌ای مثل این قسمت ما 8 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه بلند که توی این فضای 3 زنجیره‌ای بافتیم، روی این پایه بلند یه پایه بلند برجسته از رو میبافیم و این پایه رو رها میکنیم. از اینجا 16 تا پایه برجسته از پشت میبافیم به این شکل و به همین ترتیب همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من به هم صورتی که گفتم بافتم، ببینید به این شکل در میاد. حالا برای وصل شدن به رج بعد میایم اینجا روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم به این شکل. نیمه اولش رو میبافیم، نیمه دومش رو نگه میداریم و میریم اینجا توی 3مین زنجیره نخ میگیریم و از این دوتا ردش میکنیم به این شکل. یه بار دیگه نشون میدم. یه پایه بلند برجسته از رو، نیمه اولش رو میبافیم. اینجا قلاب رو میبریم داخل 3مین زنجیره، نخ میگیریم و این نخ رو از روی این دوتا حلقه به قلاب رد میکنیم که به این شکل در میاد. بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنیم روی این پایه بلندی که اینجا زدیم، یه دونه پایه بلند برجسته از رو میبافیم به این شکل. بعد این قسمت این 8 تا پایه این قسمت رو میایم هر کدوم یه دونه پایه بلند برجسته از پشت میبافیم، یه دونه زنجیره. دوباره پایه بلند برجسته از پشت، یه دونه زنجیره و همین کار رو تا این قسمت 8 تا پایه تکرار میکنیم. خب ببینید الان من این قسمت 8 تا 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه بلند برجسته از پشت بافتم و 1 2 3 4 5 6 و 7 تا هم دک زنجیره دارم. بعد میرم دوباره روی این پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از رو، 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم به این شکل. بعد این پایه رو رها میکنم مثل رج قبلی و روی هر پایه
یه دونه پای بلند برجسته از پشت این قسمت میبافم تا 14 تا پای بلند برجسته از پشت این قسمت داشته باشم. خب ببینید من این قسمت 14 تا پای بلند برجسته از پشت بافتم. حالا روی این پای بلند برجسته از جلو 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل. حالا روی این پای بلندا هر کدوم یک پای بلند برجسته از پشت و یک زنجیره میبافم، مثل همین کاری که اینجا انجام دادم و به هم ترتیب این کارا رو تا پایان کار تکرار میکنیم. خب من رج رو تا آخر بافتم به این شکل. حالا میام روی این پایه یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافم مرحله اولش رو و مرحله دومش رو میرم داخل سومین زنجیره‌ای که اول رج زدم به این شکل نخ میگیرم و این 2 تا حلقه رو قلاب رو یکی میکنم به این شکل و وصل میشم به رج بعدی. ببینید کار به این شکل میشه. حالا برای بافت رج بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 و 3. بعد روی این پای بلند برجسته از رو 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم به این شکل. بعد 2 تا زنجیره میزنیم، 1 و 2. میریم توی این فضاهای تک زنجیره‌ای یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 2 تا زنجیره، فضای تک زنجیره‌ای، 1 پایه کوتاه. 2 زنجیره، فضای تک زنجیره‌ای، 1 پایه کوتاه. 2 زنجیره، فضای تک زنجیره‌ای، 1 پایه کوتاه و به همین شکل تا این آخر میبافیم. خب ببینید من به همین شکل تا این آخر بافتم. 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه کوتاه زدم. در آخر دوباره 2 تا زنجیره میزنم. حالا روی این پای بلند برجسته از جلوی اولی 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل. بعد توی این پای بلند برجسته از جلوی دوم یه دونه پایه بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل و این قسمت رو شروع میکنم به بافت پایه بلند و یک پایه رو رها میکنم تو پایه بعد. شروع میکنم به بافت پایه بلند برجسته از پشت و 14 تا پایه بلند برجسته از پشت این قسمت میبافم به این شکل تا میرسم به اینجا و اینجا هم همین بافتی که اینجا تکرار کردیم و انجام دادیم و تکرار میکنیم و به همین شکل این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب ببینید من این قسمت بافت پای بلند برجسته از پشت رو انجام دادیم و من قبلش اشتباه گفتم 14 تا پایه. من دارم میخوام این قسمت 12 تا پایه باید بافته بشه و بعد همین بافتی رو که اینجا انجام دادیم اینجا تکرارش میکنیم. یعنی روی این پای بلند برجسته از جلو یه دونه پای بلند برجسته از جلو میبافیم. بعد توی این پای بلند برجسته از جلوی بعدش 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل و این کارو که اینجا انجام دادیم اینجا تکرار میکنیم. خب این رج رو هم تا آخر بافتم و حالا مثل پایان رج های قبلی میام روی این پای بلند برجسته از جلو 1 پای بلند برجسته از جلو میزنم به صورت نیمه و روی سومین زنجیره اول رج قلاب رو میبرم داخل، نخ میگیرم و این نخ رو از روی 2 تا حلقه به قلاب رد میکنم به این شکل و برای بافت رج بعد 3 تا زنجیره میزنم. روی این پای بلند برجسته از جلو 1 پای بلند برجسته از جلو میزنم و توی پای بلند بعدی 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل. بعد 2 تا زنجیره میزنم. این قسمت این پای کوتاه رو رها میکنم. توی فضای 2 زنجیره بعدش 1 پایه کوتاه میبافم. دوباره 2 تا زنجیره تو فضای 2 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه. 2 زنجیره تو فضای 2 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه و این شکل این بافت رو تکرار میکنم تا اینجا. خب ببینید تا این قسمت که این بافت رو انجام دادم حالا 2 تا زنجیره میزنم. روی پای بلند این پای بلند برجسته از جلو اول 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم
روی بعدیش یک پای بلند برجسته از جلو و روی بعدیش هم یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. و این قسمت دوباره مثل قبل یک پایه رو رها میکنم و از پایه بعد شروع به بافت پای بلند برجسته از پشت میکنم و همه پایه ها رو به همین شکل میبافم. خب ببینید این قسمت رو پای بلند برجسته از پشت که بافتم، یک پایه اینجا میمونه رها میکنم، میرم توی این پای بلند برجسته از جلوی اول یک پای بلند برجسته از جلو میبافم، توی بعدیش هم یک پای بلند برجسته از جلو میبافم و توی این آخری 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم و این قسمت شروع میکنم به بافت پای کوتاه و 2 زنجیره توی فضای 2 زنجیره به این شکل و مثل این قسمت این بافت رو اینجا تکرار کنیم و به همین شکلی که گفتم همین بافت رو تکرار کنیم تا پایان رج. خب این رج رو هم من تا آخر بافتم. مثل رج‌های قبلی این آخرش رو میبافیم و وصل میشیم به رج بعد. حالا برای بافت رج بعد اینجا دوباره 3 تا زنجیره میزنیم اول رج و یک پای بلند برجسته روی این میبافیم، یک پای بلند برجسته هم روی بعدیش، 2 تا پای بلند برجسته روی این قسمت میبافیم به این شکل. حالا 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره این قسمت تو فضای 2 تا زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم. دوباره 2 زنجیره یک پایه کوتاه، 2 زنجیره یک پایه کوتاه به این شکل تا این قسمت میبافیم. خب به این صورت که بافت رو انجام دادم ببینید اینجا الان 4 تا پایه کوتاه دارم و روی این اولین پای بلند برجسته از جلو 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم. بعد این 3 تا هر کدوم یه دونه روشون پای بلند برجسته از جلو میزنم. این 1 2 و 3 به این شکل. حالا این قسمت این پایه رو رها میکنم و از پایه بعدش رو به بافت پای بلند برجسته از پشت میکنم مثل رج‌های قبلی تا اینجا. دوباره اینجا همین کاری که اینجا تکرار کردیم اینجا تکرار میکنیم و این بافت تا آخر رج به هم شکل میبافیم. برای رج 7 دوباره اول رج 3 تا زنجیره میزنیم، روی این 3 تا پای بلند برجسته از رو 3 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم. 1 2 و 3. بعد روی این آخری 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم. 1 و 2 به این شکل. بعد 2 تا زنجیره میزنیم مثل رج‌های قبل. توی این پای فضای 2 زنجیره یک پای کوتاه میبافیم. دوباره 2 زنجیره توی فضای 2 زنجیره یک پای کوتاه، دوباره 2 زنجیره یک پای کوتاه، 2 زنجیره یک پای کوتاه و 2 زنجیره. ببینید اینجا الان من 3 تا فضای 3 زنجیره این قسمت دارم، 4 تا پایه کوتاه. بعد دوباره میایم روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و این قسمت 1 2 3 و 4 تا پای بلند برجسته از رو روی این 4 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم و این قسمت هم مثل رج‌های قبل یک پایه رو رها میکنیم، از پایه دوم شروع به بافت پای بلند برجسته به طرف پشت میبافیم تا یکی مونده به آخر. اینجا اینو رها میکنیم، بافتش انجام نمیدیم و این قسمت هم همین بافتی که اینجا انجام دادیم اینجا تکرارش کنیم. به هم ترتیب تا پایان رج میبافیم. خب این قسمت روی این پای بلند 2 تا پای بلند برجسته از رو که بافتیم، بعدش روی 2 تا پای بلند بعدش هر کدوم یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافیم. خب حالا اینجا میخوایم این 2 تا رو با هم یکی کنیم و به اصطلاح کاهش بدیم. این پای بلند برجسته از رو یک پای بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافیم، روی بعدش هم یک پای بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافیم.
بعد این دوتا رو با هم یکی میکنیم. این 3 تا حلقه رو قلاب رو با هم یکی میکنیم به این شکل کاهش میدیم و این قسمت دوباره مثل قبل یک پایه رو رها میکنیم. از پایه بعد شروع به بافت پای بلند برجسته از پشت میکنیم. 1 2 3 4 5 و 6. بعد اینجا هم یک پای بلند میمونه که اینو رها میکنیم و بافت توش انجام نمیدیم. حالا دوباره این قسمت 2 تا پای بلند برجسته از روی اول رو کاهش میدیم به این شکل که روی اول یک پای بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافیم، روی بعدیش هم یک پای بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافیم و بعد همشون رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد این دوتا رو ثابت میبافیم، یعنی روی هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو میبافیم. این دومی و حالا توی این یکی دوباره افزایش میدیم، 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم و این قسمت هم که مثل این قسمت میبافیم و به همین شکل این کار رو تا آخر رج تکرار میکنیم. این دو طرف این برگ آناناسی، این دو طرف برگ که دو طرف این آناناسی میشه، هر کدوم 2 تا پایه رو با هم یکی میکنه و به اصطلاح کاهش میدیم. یکی این ور کاهش میدیم، یکی هم این ور. ببخشید این قسمت رو اشتباه گفتم. این قسمت میایم از همین پایه اول شروع به بافت کنیم دیگه. پایه این 2 تا پایه های این دو طرف رو رها نمی کنیم. از همین اول پایه کناری این پایه بلند برجسته از رو شروع به بافت پایه میکنیم و پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این شکل. و این قسمت ما باید 8 تا پای بلند برجسته از پشت ببافیم. حالا این قسمت پایان رج ما همیشه می اومدیم روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو به صورت نیمه می زدیم. بعد توی این سومی زنجیره بس می زنیم، اینا رو با هم یکی میکنیم. ولی الان چون که کاهش داریم و باید این 2 تا پایه رو با هم یکی کنیم، به جای این زنجیره سوم داخل اولین پایه قلاب رو میبریم، نخ میگیریم و اینا رو با هم یکی میکنیم. به این شکل این 2 تا جمع میشه و با هم یکی میشه. برای بافت رج بعد 3 تا زنجیره میزنیم. روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و 2 تای بعدی هم به همین صورت. هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو روشون میبافیم و در اصل 3 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و روی این دومی آخری 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. بشید. بعد 2 تا پایه رو 2 تا زنجیره میزنیم و این قسمت یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه. ببینید اینجا الان من 3 تا پایه کوتاه بافتم. بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنم و روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم و اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم ثابت 2 تا. حالا این 2 تا آخری رو کاهش میدم و 2 تا رو با هم یکی میکنم. روی اولی یه پایه بلند برجسته از جلو، روی دومی هم یه پایه بلند برجسته از جلو و این 2 تا رو با هم یکی میکنم به این شکل. حالا میایم این قسمت از همون اولی پایه بلند برجسته از پشت میبافیم 4 تا. این 1 2 3 و 4. 4 تا رو که به این شکل بافتیم. بعد اینجا ببینیم آخرین پایه بود که بافتیم. من اینجا از روی پایه یک پایه بلند میبافم به این شکل. ببینید این آخرین پایه‌ای بود که من بافت پایه بلند از طرف پشت روش زدم. خب کنار همین قلابو میبرم داخل، نخ میگیرم و به این شکل یک پایه بلند میبافم و بعد دوباره
از اینجا به بعد از طرف پشت میبافیم این 4 تا رو. این قلاب رو از طرف پشت میارم، این پایه رو میدم به پشت قلاب و به این شکل پایه بلند برجسته از پشت میبافم. این 1 2 3 و 4 به این شکل. باز دوباره به اینجا که رسیدیم کاهش میدیم یه دونه رو، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و به همین ترتیب هم کاری که اینجا انجام دادیم و اینجا تکرارش میکنیم و این قسمت ها هم که 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و این وسط یه دونه پایه بلند میبافیم، دوباره 4 تا برجسته از پشت میبافیم که ببینید به این شکل میاد. خب حالا برای بافت رج بعد من باز اومدم اینجا مثل اون رج قبلی که بهتون گفتم وصل شدم به رج بعد، 3 تا زنجیره زدم. حالا اینجا 2 تا پایه بلند ثابت بافته میشه، پایه بلند برجسته از جلو، اینم دوم میشه و یکی دیگه 3 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و روی این آخری 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و به اصطلاح افزایش میدیم. بعد 2 تا زنجیره میزنیم توی این فضای 2 زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، دوباره 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره. ببینید این قسمت 2 تا پایه کوتاه بافتم. حالا اینجا دوباره روی این پایه بلند برجسته 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم، بعد 2 تا پایه بلند برجسته از جلو ثابت میبافیم، یعنی روی هر کدوم یه دونه میبافیم به این شکل. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنیم، یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه، توی بعدش هم یک پایه بلند برجسته به صورت نیمه و این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. حالا این قسمت 2 تا 4 تا پایه بلند برجسته به طرف پشت میبافیم، 1 2 3 و 4. 4 تا پایه بلند برجسته به طرف پشت رو که بافتیم این قسمت. حالا روی این پایه بلندی که اینجا زدیم میبینید اینجا رو هست، روی این پایه بلند بالای این پایه بلند یعنی یک پایه بلند میبافیم به این صورت، 3 تا زنجیره میزنیم، بعد توی همون جایی که این پایه بلند رو بافتیم یه پایه بلند دیگه میبافیم به این شکل، مثل این کاری که اینجا کردیم و شروع این برگ بود. الان این قسمت ما بین این 2 تا ما دوباره میخوایم یه برگ دیگه داشته باشیم به این شکل و بعد دوباره 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم، 2 3 و 4. بعد این قسمت دوباره یه دونه کاهش میدیم، 2 تا پایه بلند 2 تا رو با هم یکی کنیم، روی اول یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه، روی بعدیش هم دوباره به همین شکل و بعد این 2 تا رو با هم یکی کنیم و همین دیگه اینو مثل اینجا میبافیم و همین کارو تا پایین رج تکرار میکنیم. و اینجا هم حواستون باشه که این 2 طرف 4 تا پایه بلند برجسته به طرف پشت بافته میشه، روی این پایه بلند که این قسمت رو ایستاده مثل اینجا توی پایه یک پایه بلند 2 تا زنجیره و باز دوباره یک پایه بلند میبافیم. خب من رسیدم پایان رج 8 و حالا اینجا برای وصل شدن به رج 9 اول میام این 2 تا پایه رو میگیرم و یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافم و میرم داخل این اولین پایه‌ای که بافتم نخ میگیرم و این 2 تا رو با هم یکی میکنم به این شکل. بعد 3 تا زنجیره میزنم روی این پایه بلند، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، پایه بعدش هم به همین شکل و پایه بعدش هم به همین صورت، 3 تا پایه بلند برجسته از رو به این صورت میبافم. بعد روی پایه بعدش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم بعد 2 تا زنجیره میزنم و این وسط یه دونه پایه کوتاه میبافم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم و روی این پایه بلند برجسته از رو 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و به اصطلاح افزایش میدم. بعد 2 تای بعدش رو ثابت میبافم، روی هر کدوم یه دونه پایه بلند برجسته از رو میبافم
حالا این دوتا رو با هم یکی میکنم و به اصطلاح کاهش میدم. روی اولی یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه، روی دومی هم یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه و دوتاشو با هم یکی میکنم به این صورت. حالا این قسمت 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافم. 2 3 و 4. میرسم به این که همین کاری که ما اینجا انجام دادیم اینجا هم همین کار را انجام میدیم. اول این روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. بعد توی این فضای 3 زنجیری 8 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بعد دوباره روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از رو میبافم به این شکل. حالا دوباره این 4 تا رو پایه بلند برجسته از پشت میزنم. 1 2 3 و 4. حالا اینجا یه دونه رو اول کاهش میدم، یعنی دوتا رو با هم یکی میکنم. یک پایه بلند برجسته رو به صورت نیمه روی این، یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه روی این و دوتا رو با هم یکی میکنم. اینجا هم دوتا پایه بلند ثابت میبافم، پایه بلند برجسته از رو و اینو افزایش میدم، یعنی دوتا روش میبافم به این شکل. و به همین صورت این کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. حالا برای بافت رج 10 و پایان رج 9 ما روی این دوتا یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافیم و داخل این پایه نخ میگیریم و این دوتا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. حالا اینجا 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 1 2 روی هر کدوم یکی میبافیم. 3 و 4 بدون هیچ زنجیره و فاصله میریم این قسمت و روی اینها هم هر کدوم یکی میبافیم تا 4 تا پایه. 1 2 3 و 4 نه اینجا 3 تا میبافیم. حالا اینجا دوتا رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم. یه پایه بلند نیمه برجسته از رو روی این و نیم پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه روی این و این دوتا رو با هم یکی میکنیم. حالا اینجا 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1 2 3 و 4. حالا اینجا روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. 1 و 2. بعد این قسمت 8 تا پایه بلند برجسته از پشت و ما بینشون زنجیره میزنیم. 1 2 زنجیره، 3 زنجیره، 4 زنجیره، 5 زنجیره، 6 زنجیره، 7 زنجیره، 8 زنجیره. اینجا دیگه چرا اینجا یه دونه زنجیره میزنیم، اینجا دیگه زنجیره نمیزنیم. حالا میریم روی این پایه بلند برجسته از رو 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم به این شکل و این قسمت هم دوباره 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1 2 3 و 4. بعد اینجا یک کاهش میدیم، این دوتا رو با هم یکی میکنیم. یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه روی این و یکی هم روی این، دوتا رو با هم یکی میکنیم.
این قسمت دوباره 3 تا پای بلند برجسته از رو ثابت میبافیم. 2 و 3. بدون هیچ فاصله میریم روی این یکی و همین بافت رو تکرار میکنیم تا آخر رج به این صورت. خب حالا میریم برای بافت رج 11 فکر کنم. اینجا دوباره ما میایم 3 تا پای بلند برجسته از رو ثابت میبافیم به این شکل. دوباره این قسمت هم 2 تا ثابت میبافیم. روی هر کدوم یه دونه پای بلند برجسته از رو میبافیم. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. به اصطلاح کاهش بدیم. از روی یکی یک پای بلند برجسته از رو به صورت نیمه، روی بعدی هم به همین شکل و 2 تا رو با هم یکی میکنیم. این قسمت دوباره 4 تا پای دوبل برجسته از پشت میبافیم. 2 3 و 4. حالا اینجا روی این 2 تا که روی این پای بلند برجسته بافتیم، روی اولیش یک پای بلند برجسته از رو میبافیم، روی دومیش 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم. بعد این توی این فضای تک زنجیره‌ای 2 تا زنجیره میزنیم. توی این فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه، دوباره 2 تا زنجیره یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره یک پایه کوتاه، 1 2 یک پایه کوتاه، 1 2 یک پایه کوتاه. به همین شکل این بافت رو تکرار میکنیم تا اینجا. خب الان ببینید قسمت من 7 تا پایه کوتاه بافتم. در آخر 2 تا زنجیره میزنم و روی این پای بلند برجسته 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافم و توی بعدیش یک پای بلند برجسته از رو میبافم و این قسمت دوباره 4 تا پای بلند برجسته از پشت و اینجا هم مثل اینجا همین کار رو تا آخر رج تکرار میکنیم. این قسمتش رو دقت کنین که ببینید این وسطش باید 4 تا پای بلند برجسته از جلو ثابت باشه، 2 طرفش کاهش داریم، یعنی هم این ور هم این ور 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و این وسط 4 تا پایه بافته میشه. خب حالا برای بافت رج بعد ما اینجا میایم 3 تا پای بلند برجسته از رو ثابت میبافیم، 1 2 و 3. این قسمت هم یک پای بلند برجسته از رو میبافیم و حالا اینجا یه دونه رو کاهش میدیم، 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد اینجا 4 تا پای بلند برجسته از پشت میبافیم، 1 2 3 و 4. حالا اینجا یه دونه رو 2 تا پای بلند برجسته از رو ثابت میبافیم، بعد یه دونه رو افزایش میدیم، 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم روی یک پایه، بعد 2 تا زنجیره میزنیم و توی این قسمت ها پایه کوتاه میبافیم به هم شکلی که رج قبل بافتیم و اینجا باید ما 6 تا پای کوتاه ببافیم. میبینید در قبل 7 تا پای کوتاه بافتیم، اینجا 6 تا پای کوتاه میبافیم و این قسمت هم دوباره اینجا 2 تا پایه میبافیم، 2 تا پای بلند برجسته از رو میبافیم روی این پایه، این قسمت 2 تا رو ثابت میبافیم و اینجا هم دقت کنید که 2 تا پایه وسط اینجا ثابت بافته میشه، 2 تا پای 2 طرفش رو کاهش میدیم و همین بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم. برای بافت رج 14 ما اینجا یک پای بلند برجسته از رو میبافیم، بعد این 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل و این قسمت 4 تا پای بلند برجسته از پشت میبافیم، 1 2
3 و 4. بعد میرسیم به این قسمت 3 تا پای بلند برجسته از رو ثابت میبافیم. 1 2 3. بعد اینو افزایش میدیم. 2 تا پای بلند برجسته از روی این میبافیم. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و توی این فضاهای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافیم. دوباره 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و همین شکل تا اینجا میبافیم. خب ببینید این قسمت من الان 1 2 3 4 و 5 تا پایه کوتاه بافتم. بعد روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و این 3 تا رو ثابت میبافیم، یعنی روی هر کدوم یه دونه پایه بلند برجسته از رو میبافیم. این 1 2 و 3. بعد دوباره این قسمت 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 2 3 و 4. حالا این قسمت ما 2 تا کاهش باید داشته باشیم به این شکل. روی این یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه، روی بعدش هم همینطور. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنیم. دوباره این 2 تا هم به همین شکل 2 تا رو با هم یکی میکنیم و این قسمت هم که دیگه ادامه بافته همین کاری که اینجا اول رج انجام دادیم تا پایان رج تکرار میکنیم. فقط اینجا دقت کنید که باید 2 تا پایه داشته باشیم، 2 تا پایه کاهشی در اصل و اینکه این 4 تا پایه هر کدوم 2 تا با هم یکی میکنیم. برای بافت رج 15 ما اینجا یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. بعد این قسمت 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1 2 3 و 4. حالا این قسمت یه دونه رو اینجا کاهش میدیم، 2 تا رو ثابت میبافیم، یه دونه رو افزایش میدیم، یعنی 2 تا رو با هم یکی میکنیم. روی پایه اول یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه، روی پایه بعدش دوباره به همین شکل. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. بعد اینجا 2 تا رو ثابت میبافیم، یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم به این شکل. حالا این افزایش پیدا میکنه، یعنی 2 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافیم. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و مثل قبل توی این فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه بافیم. دوباره 2 زنجیره یک پایه کوتاه و همین شکل تا اینجا میبافیم و این قسمت ما باید 4 تا پایه کوتاه داشته باشیم. خب من 4 تا پایه کوتاه رو بافتم. حالا اینجا دوباره یه دونه رو افزایش میدم، 2 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافم، 2 تا رو ثابت میبافم، یعنی روی هر کدوم یه دونه میبافم و اینجا کاهش میدم، 2 تا رو با هم یکی میکنم به این شکل و این قسمت دوباره 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. بعد میرسیم به این قسمت یک پایه کاهشی اینجا میبافیم، یعنی این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم به این شکل. خب حالا 2 تا رو با هم یکی میکنیم، ببینید به این شکل میاد. بعد دوباره اینجا دیگه 4 تا پایه بلند برجسته از پشت و به همین ترتیب این بافتی رو که اول رج انجام دادیم تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من رج 15 رو تا آخر بافتم. حالا میام این 2 تا رو با هم میگیرم و یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میزنم و اینجا میرم توی این پایه، یعنی پایه قبل از این پایه بلند برجسته از پشت نخ میگیرم و این 2 تا رو با هم یکی میکنم به این شکل. بعد 3 تا زنجیره میزنم و شروع میکنم به بافت پایه بلند برجسته از پشت. بعد 4 تا اینجا میبافم، 2 3 و 4. بعد این قسمت یه دونه رو کاهش میدم، یعنی 2 تا رو با هم یکی میکنم به این شکل. بعد 2 تا رو ثابت میبافم، یعنی روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم.
حالا اینجا رو افزایش میدم، 2 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافم و این قسمت هم مثل رجهای قبل 2 تا زنجیره میزنم توی فضای 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه. و در این قسمت 3 تا پایه کوتاه بافته میشه، 2 تا زنجیره میزنیم در آخر و این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. بعد 2 تا رو ثابت بافیم، یعنی روی هر کدوم یه دونه میبافیم. این 1، اینم 2. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم به این شکل. این قسمت دوباره 4 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1، 2، 3 و 4. بعد روی این پایه کاهش 1 پایه بلند میبافیم به این شکل و دوباره این قسمت 4 تا پایه بلند از پشت میبافیم. 1، 2، 3 و 4 که دوباره میبرسیم توی این قسمت. اینجا یه دونه رو کاهش میبافیم، 2 تا رو ثابت و دوباره یه دونه رو افزایش و همین بافتی که این اول رج تکرار کرد انجام دادیم و تا آخر رج تکرار میکنیم. خب تا اینجا که بافته انجام دادیم، از اینجا به بعد دیگه تکراره. مثلا الان این من تا اینجا که بافتم، برای تموم کردن رج اول میرم توی 3مین زنجیره و بس میزنم به این شکل. حالا همون جایی که بس زدم شروع میکنم به زنجیره زدن و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه. بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنم به عنوان فضا بین پایه ها و توی همون جایی که بس زدم یه دونه پایه بلند میبافم. این چیه؟ این همونیه که اینجا و اینجا شروع برگ ما هست. خب حالا از اینجا به بعدش رو شما از این رجی که این رو زدین تکراره، یعنی الان از این قسمت این برگ مساوی است با این قسمت این برگ. خب و اینجا هم اول برگ 3 ما هست که مثل اینجا هست. شما از این رج که بهتون توضیح دادم چجوری بافته میشه تا اینجا رو دوباره شروع به نگاه کردن میکنیم و رج ها رو تکرار میکنیم از این رج به بعد. الان من این تا اینجا رو تموم کردم و بافتم. خب اینو بافتم. حالا از اینجا به بعد که اینو شروع کردم به بافتم میشه اینجا این رج. شما از این رج به بعد رو دوباره برگردین عقب و نگاه کنید تا این برگتون به اینجا برسه و این برگ دومتون به این نقطه برسه و بعد دوباره بهتون میگم که باید چی کار بکنید. برای اینکه حجم ویدیو زیاد نشه من دیگه تکرارش نمی کنم. شما میتونید برید خیلی راحت از این قسمت که بافت این قسمت هست از این رج شروع به نگاه کردن بکنید و رج های باقی مونده رو طبق این رج ها ببافید و به وقتی که برگ 3 به این قسمت رسید که 3 تا پایه کوتاه خورده این وسطش نگه دارین، با بقیش رو با هم دیگه میبافیم. خب من همونجوری که گفتم از اینجا تا اینجا تکراره بافتم و نکته که وجود داره این قسمت اینجا که ما بافت انجام میدیم این اول برگ اول رجه و اگر متوجه نمیشید از اینجا تکرار بود. خب میتونید اول رج رو به اینجا دقت کنید ببینید چجوری بافتید و بافت رو ادامه بدیم. حالا از اینجا به بعد حالا ما دیگه تا اینجا یه اندازه می بافتیم بافت کلاهمون. خب اندازه پایه ها از اینجا تا اینجا همش ثابت بوده و اندازه بافت ما یکی بوده، ولی از اینجا به بعد میخوایم اینو پایه ها رو کم کنیم تا سر کلاهمون جمع بشه. پس حالا بافت از اینجا شروع میکنیم
اینجا پایان رج منه، میخوام وصل بشم به رج بعدی. دور این پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، بعد یعنی دور این 2 تا پایه به این شکل. بعد توی این اولین پایه‌ای که بافتم نخ میگیرم و با هم یکی میکنم به این شکل و 3 تا زنجیره میزنم. بعد این 2 تا که با هم یک پایه حساب میشه و از اینجا پایه بعدی هست و من شروع به بافت میکنم. یک پایه بلند برجسته روی هر کدوم میبافم تا 3 تا پایه. خب به این شکل. بعد اینجا 2 تا پایه بلند برجسته روی این پایه میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم مثل قبل. توی فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم. دوباره 2 زنجیره یک پایه کوتاه به این شکل که دقت کنین من اینجا 3 تا پایه کوتاه بافتم. بعد دوباره میریم روی این پایه و 2 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافیم. 2 تا پایه اینجا ثابت بافته میشه و بعد این 2 تا با هم یکی میشه و به اصطلاح کاهش پیدا میکنه به این شکل. حالا این 4 تا پایه رو هر کدوم مثل قبل روشون یک پایه دوبل برجسته از پشت میزنیم به این شکل و بعد دیگه به این پایه کاری نداریم و مستقیم میریم روی این پایه بلند برجسته از پشت و پایه بلند برجسته از پشت میزنیم. ای بابا. دومی 3 و 4 به این شکل. دقت کنید که این قسمت مستقیم ما باید 8 تا پایه بلند برجسته از پشت داشته باشیم و اینجا هم دیگه مثل این برگ بافته میشه و همین ترتیب تا پایان رج تکرار میشه. خب من این رج تا این آخر بافتم و میخوام حالا وصل بشم به رج 2. میام از زیر این 2 تا پایه با هم میگیرم و یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه میبافم. بعد قلابو میبرم داخل اولین پایه بلند برجسته از رویی که اول رج زدم نخ میگیرم و این 2 تا رو با هم یکی میکنم. حالا 3 تا زنجیره میزنم. اینو که با این یکی شد الان اینجا اولین پایه بلندی که باید بزنیم. یک پایه بلند برجسته از روی هر کدوم تا 3 تا پایه میزنم. بعد اینو افزایش میدم. 2 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم. یک پایه کوتاه توی فضای 2 زنجیره. دوباره 2 زنجیره یک پایه کوتاه توی فضای 2 زنجیره‌ای و دوباره 2 تا زنجیره. ببینید الان من اینجا 2 تا پایه کوتاه بافتم و بعد میرسم به این قسمت و روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو ثابت میبافم. روی هر کدوم یکی میبافم به این شکل. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنم و به اصطلاح کاهش میدم طبق کاری که توی رج‌های قبلی میکردیم. این 2 قسمت برگ رو اولش کاهش میدیم. حالا میخوایم یه دونه کاهش توی این قسمت هم داشته باشیم به این صورت که از این اول شروع به بافت میکنیم و روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت میزنیم. 2 3 4 5 6 و 7. بعد این یه دونه این آخر رو بافت توش انجام نمیدیم و رهاش میکنیم. میریم اینجا و یه دونه کاهش میدیم این قسمت برگ رو و هم به همین ترتیب این کار رو تکرار میکنیم. ببینید ما اینجا رج قبل 8 تا پایه برجسته از پشت داشتیم. اینجا 7 تا رج پایه برجسته از پشت داریم.
این یک پایه آخر رو بافتش انجام نمیدیم و همین کار رو تکرار میکنیم تا کارمون جمع بشه. یعنی برگا رو که این قسمت برگ رو که مثل این قسمت ها بافتش انجام میدیم و بعد این قسمت های بافت پای دوبل از پشت ما بین برگ ها رو هر رج یه دونه ازش کم میکنیم. یعنی اینجا الان من 7 تا دارم، رج بعدی باید 6 تا داشته باشم. یه دونه آخر رو نمیبافم، رج بعدیش 5 تا، رج بعدیش 4 تا و رج بعدیش 3 تا تا 3 تا پایه ببافید که بعد دوباره ادامهش رو با هم بریم. خب ببینید الان من اینو کاهش دادم به این شکل در اومد. تا حالا ما بین این برگا من 2 تا پایه بافتم و این رج 1 پایه میبافم و این برگا هم تا حالا الان اینجا 2 تا پایه هست، یعنی 2 تا پایه کاهشیه. رج قبلش 4 تا بوده، الان شده 2 تا. حالا توی این رجی که الان میخوام بافم هم پایه بین این برگ ها 1 پایه میشه، هم این سر برگ ها 1 پایه میشه و کاملا این حفره داره کم کم بسته میشه و کوچیک میشه. خب ببینید من تا آخر این کاهش رو دادم. ببینید ما بین برگ ها 1 پایه داره، روی برگ ها هم 1 پایه و حفره ما تقریبا اندازش اینقدر شده که ببینید به این شکل. حالا من میخوام اینو کامل ببندم، پس میام اینجا معمولا ما اول رج 3 تا زنجیره میزنیم ولی الان 1 زنجیره میزنیم چون که میخوایم بافت پای کوتاه داشته باشیم و این قسمت ما بین برگ ها که 1 پایه داریم روی این 1 پایه 1 پایه کوتاه میبافیم. دوباره بعدی 1 پایه کوتاه، بعدیش 1 پایه کوتاه. 6 تا برگ داشتیم، ما باید 6 تا پایه داشته باشیم. این 3 تا 4 5 و 6 به این شکل 6 تا پایه داریم و بعد حالا اینا رو میایم 2 تا 2 تا یکی میکنیم تا کامل اینو حفره بسته بشه به این شکل. 3 بار باید این کار رو انجام بدیم و اینم 3 بار میشه که دیدید تقریبا دیگه این حفره بسته شده. نه خب بلند میکنیم و هیچی میکنیم، بعد میبریم پشت کار و پنهانش میکنیم. ببینید به این شکل در میاد. این هم که اینجوری بذاریم ببینید به این شکل در میاد و این آخرش هم پایانش اگه میخواین ساده باشه که دیگه همین، و اگه میخواین یکم از سادگی درش بیارین این پایینش رو با یه نخ همرنگ خودش یا یه نخ دیگه میتونید پمپم درست کنید به اینجا بزن، یا پمپم های آماده خزدار رو میتونید به این تهش وصل کنید. مثلا من اینو آماده دارم، ببینید این پایینش میزنین به این شکل در میاد. امیدوارم که شما هم ببافید و به من نشونش بدید. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو رو تماشا کردین. دوستتون دارم. خدا نگهدار. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. همطور که بهتون گفته بودم این طرح رو سایز این طرح کلاه برای بزرگسال است، چون از یه حدی نمیشه سایزش رو کوچکتر کرد، چون که این طرحش به هم میریزه و پایه برای انداختن این برگ ها کم میاد. و شما برای این که بخواین سایزش رو کوچک یا بزرگ کنید میتونید ضخامت نخ و قلاب رو کوچک یا بزرگ کنید. دقت اگه کرده باشین اون کلاه قبلی که توش آموزش بهتون میبافتم خیلی کوچکتر بود، چون که ضخامت اون کانوا خیلی از این کانوا کوچکتر بود و اینکه سایز اون کلاه، سایز قلابم توی بافت اون کلاه 2 بود، ولی من اینو با 2.5 بافتم. ولی گفتم که با یه روش دیگه میتونه شما یکم سایز کلاه رو کوچکتر کنید. الان میبینید الان این کلاه سایزش خیلی کوچکتر از اون کلاهه
پایینیه و من ضخامت کانوا و قلابم یکیه، یعنی تغییر ندادم ضخامت قلاب و کانوامو توی این بافت این کلاه، دوتاشون رو با همین ضخامت نخ و کلاه بافتم و ببینید که اندازشون فرق میکنه. و بهتون گفتم که برای کوچک کردن سایز کلاه شما میتونید پایه های ما بین این برگ رو اینجا که ثابت هست و کم کنید. توی این کلاه من پایه های ثابت ما بین این دوتا برگم 18 تا پایه بود و شما برای کم کردن سایز کلاه میتونید دو تا پایه کم کنید. یعنی اگه این کلاهتون اندازه است ولی یکم میخوایم کوچکتر باشه، به جای 18 تا پایه میتونید با 16 تا پایه ثابت کلاهتون رو ببافید. باز اگه خواستین کوچکتر باشه با 14 تا پایه، باز اگه بخواین کوچکتر باشه با 12 تا پایه. ولی کمتر از 12 تا پایه دیگه نمیتونید ببافید، چون طرحتون به هم میریزه و نمیتونید ببافید، پایه کم میارید. پس دو تا کم میکنید و الان من این رو با کوچکترین سایزی ممکن بافتم، یعنی باز 12 تا پایه ثابت. 12 تا پایه ثابت الان اینجا من ما بین این دوتا برگ دارم و برای همین سایز کلاهم کوچکتر شده. حالا من این کلاهو بافتم و بهتون آموزش دادم که چجوری با 12 تا پایه این کلاه رو ببافین و سایزش کوچیک بشه. همین دیگه، نکته خاصی نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. خب حالا برای کش بافت دوممون که میخواستم بهتون آموزش بدم، ما باید اندازه پایه هایی که میخوایم داشته باشیم زنجیره بزنیم و شروع به بافت کنیم. ببینید اینجا توی این قسمت ما بین این برگ ها 18 تا پایه داشتیم که با این قسمت برگ ها 3 تا پایه اضافه شد بهش که این قسمت، هر قسمت از این برگ ها 21 پایه ما باید داشته باشیم که 6 تا برگ داشتیم، 6 تا قسمت که 21 پایه داخلش بود بافتیم. حالا ما از اینجایی که میخوایم دور سرمون و اندازه کلاهمون کوچکتر باشه، قرار شد 12 تا پایه ما بین برگ ها باشه. به اضافه 3 تا پایه این قسمت برگ میشه 15 تا پایه. ما باید 6 قسمت با 15 تا پایه داشته باشیم. در نتیجه میشه 90 تا پایه. پس من اینجا میام 90 تا پایه، 90 تا زنجیره میزنم به این شکل و بعد به هم وصلش میکنم. خب من 90 تا زنجیره که زدم، بعد به این شکل که روی گندمی های زنجیره به طرف رو باشه میگیریم به این صورت و اینجا میایم توی اولین زنجیره که زدیم وصل میزنیم و آخر و اول زنجیرامون رو به هم وصل میکنیم به این شکل. بعد بس که زدیم اینجا 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند. توی زنجیره بعد دوباره یک پایه بلند بافیم. توی این رسم ما توی هر زنجیره یک پایه بلند میبافیم و پایان رج 2 ما باید 90 تا پایه بلند داشته باشیم به این صورت. به این شکل که روی هر زنجیره یک پایه بلند بافتیم، در آخر میایم روی سومین زنجیره که اینجا زدیم یک وصل میزنیم و وصل میشیم به رج بعدی به این شکل. برای بافت رج بعد ما 3 تا زنجیره میزنیم اینجا. حالا پایه بعدش رو روش یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل. پایه بعدش ساده میبافیم، یعنی بالای پایه یک پایه بلند میبافیم به این صورت. پایه بعدیش رو دوباره یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل و پایه بعدش دوباره یک پایه بلند ساده میبافیم روی پایه. بالای این پایه بلند ببینید یک پایه بلند بافتم. حالا اینجا از
زیر این پایه قلابو میبرم داخل، نخ میگیرم میارم بیرون و یک پایه بلند بافم که به این میگم پایه بلند برجسته از جلو. به همین شکل این بافت رو تا آخر رج تکرار میکنیم و رج‌های بعدی هم به همین شکل میبافیم. یک در میون یک پایه رو ساده میبافیم، یک پایه رو برجسته از جلو میبافیم و این بافت رو تا جایی تکرار میکنیم که میخوایم این قد کش بافتتون باشه. اینو ببافیم، بقیه‌شو رو دوباره با هم ادامه میدیم. حالا همونطوری که میبینید من اندازه‌ای که میخواستم قد این کش بافتم باشه این بافت رو تکرار کردم. ببینید 1 2 3 4 و 5 رج رو من همین بافتی که گفتم یک در میون پای بلند ساده و پای بلند برجسته از جلو میبافیم رو انجام دادم. حالا میخوایم شروع کنیم به این بافت و این اول برگ رو ببافیم. من تو آموزش کلاه قبلی اول بافتم رو اینجا که میخواستم بافت انجام بدم این گلم رو زدم، ولی الان میخوام پایه های ثابت رو برم بعد گل رو ببافم که این روشم بهتون نشون بدم که چجوری بافته میشه. خب حالا من میام 3 تا زنجیره میزنم اینجا به عنوان یک پایه بلند و از همین با این 3 تا زنجیره من این قسمت باید 12 تا پایه بلند ثابت ببافم. به این شکل من روی هر پایه یک پایه بلند ثابت میبافم تا 12 تا پایه. خب حالا ببینید من 12 تا پایه بلند ثابت بافتم. با این 3 تا زنجیره با هم میشه 12 تا پایه. 12 تا پایه رو که ثابت بافتیم حالا یک پایه رو رها میکنیم و بافت توش انجام نمیدیم. الان این پایه من رها میکنم میرم توی پایه بعدش و یک پایه بلند میبافم. به این شکل یک پایه بلند که بافتم 3 تا زنجیره میزنم و بعد دوباره توی همون پایه یک پایه بلند دیگه میبافم به این شکل و بعد دوباره یک پایه رو رها میکنم و از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم تا 12 تا پایه به این شکل و این بافت رو تا پایان رج به همین ترتیب تکرار میکنیم که این قسمت برگ های ما هست و ما باید 6 تا از این بافت ها که یک پایه بلند 3 زنجیره یک پایه بلند توی یک پایه میخوره داشته باشیم تا میخوایم این برگ شروع برگامونه و 6 تا برگ دور تا دور کلاهمون داشته باشیم. خب من این بافت رو تا آخر انجام دادم به این شکل. حالا اینجا آخرین رج باید یکی از اینا داشته باشیم که الان من اینو که بافتم یک پایه رها میشه و میرسیم به این اول رج. توی سومین زنجیره بست میزنیم و وصل میشیم به رج بعدی به این شکل. حالا اینجا که بست زدیم برای بافت رج بعدی ما میایم 3 تا زنجیره میزنیم. نه اینجا که بست زدیم چون ما بعد از این یک پایه رو رها می‌کنیم توی پایه بعدی بافت رو انجام میدیم پس توی پایه بعدش بست میزنیم و بعد اینجا 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و از اینجا تا اینجا 10 تا پایه رو ثابت میبافیم. 12 تا پایه تبدیل میشه به 10 تا پایه چون یک پایه از این اولش رها کردیم بافتش انجام دادیم یک پایه هم از این آخرش رها میکنیم و بافتش انجام نمیدیم. این قسمت 10 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این صورت که این پایه رو میدیم پشت قلاب نخ میگیریم و یک پایه بلند میبافیم به این شکل. دوباره پایه بعدیش قلاب رو از طرف پشت میاریم این پایه رو میدیم به پشت قلاب نخ میگیریم و بعد این حلقای روی قلاب رو با هم دو تا یکی میکنیم به این شکل تا 10 تا پایه. خب ببینید الان این قسمت من 10 تا پایه بلند برجسته از پشت بافتم.
این پایه رو اینجا رها میکنم، بافتوش انجام نمیدم. بعد روی این پایه یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم، به این صورت که پایه رو میدم به روی قلاب، نخ میگیرم و حلقای روی قلاب را طی 2 مرحله دوتا با هم یکی میکنم به این شکل. حالا توی این فضای 3 زنجیره‌ای 8 تا پایه بلند بافیم به این شکل. الان من 2 تا بافتم، 6 تای دیگه میبافم، بقیه‌اش رو بهتون نشون میدم. نکته‌ای که اینجا وجود داره، شما اگه چون که کلاهتون اندازش کوچیک‌تر شده، پس بهتره که توی این قسمت به جای 8 تا پایه 6 تا پایه ببافین. ولی 8 تا پایه که ببافین برگتون پرتر و این قسمتش پهن‌تر میشه. حالا دیگه این قسمتش سلیقه‌ایه، میتونید 8 تا پایه ببافید، میتونید 6 تا پایه ببافید. حالا من 6 تا پایه بافتم. بعد میرسیم به این قسمت، دوباره روی این پایه هم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل. حالا دوباره این قسمت این پایه رو رها میکنیم، 10 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم تا میرسیم به اینجا و اینجا هم همین بافتی رو که اینجا انجام دادیم تکرار میکنیم. به همین ترتیب این بافت رو دور تا دور کار انجام میدیم و تکرارش میکنیم. خب حالا اینو که تا آخر بافتیم، میایم توی اولین پایه‌ای که اینجا بافتیم بست میزنیم و وصل میشیم به رج دوم. خب حالا اینجا برای بافت درجه بعد 2 تا زنجیره میزنیم. این 2 تا زنجیره اصلا پایه حساب نمیشه، چون که ما این پایه اول رو باید رها کنیم و بافت رو از پایه بعدش شروع کنیم و از پایه بعدش شروع به بافت میکنیم و روی هر پایه یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این صورت. و در مجموع ما این قسمت باید 8 تا پایه بلند برجسته از پشت ببافیم. خب ببینیم من الان اینجا 8 تا پایه بلند برجسته از پشت که بافتم، اینجا یه دونه هست، اینو رها میکنیم، بافت توش انجام نمیدیم و میریم روی این پایه بلند برجسته از جلوی این قسمت و 2 تا پایه بلند برجسته از جلو روش میبافیم به این شکل. حالا میرسیم به این پایه بلندا. 6 تا پایه بلند ما اینجا داشتیم، روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت و یک زنجیره میزنیم به این شکل. یه زنجیره، میریم روی پایه بعدی، یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم، یه زنجیره، پایه بعدش یک پایه بلند برجسته از پشت، یه زنجیره و به هم ترتیب این بافت تا این قسمت تکرار میکنیم. آخرین پایه بلند برجسته از پشت رو که بافتیم، میریم روی این پایه بلند برجسته از جلو و 2 تا پایه بلند برجسته از جلو روش میبافیم به این شکل. بعد این پایه رو رها میکنیم، بافت توش انجام نمیدیم، میریم توی پایه بعدی و روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم تا 8 تا پایه بلند و به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم، اینجا بست زدم. این قسمت دوباره میام 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافم. بعد این پایه رو رها میکنم، روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم، روی این پایه بلند برجسته از جلوی دوم 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام توی این فضاهای تک زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره توی فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه، 2 زنجیره توی فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه و همین بافت تا این قسمت تکرار میکنم. در آخر اینجا 2 تا زنجیره میزنم و بعد میام روی این پایه بلند برجسته از جلوی اول 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم، روی این پایه بلند برجسته از جلوی دوم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل و بعد میام دوباره این قسمت این پایه رو رها میکنم، توی پایه بلند بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم و این قسمت باید 6 تا پایه بلند برجسته از پشت داشته باشیم. خب من هم این بافتی رو که گفتم تا پایان رج تکرار کردم و این آخر هم توی اولین پایه بست زدم.
و اینجا دوباره شروع کردم به بافت پای بلند برجسته از پشت و 4 تا پای بلند برجسته از پشت اینجا بافتم. و حالا میام روی این اولین پای بلند برجسته از جلو 1 پای بلند برجسته از جلو، روی بعدش هم 1 پای بلند برجسته از جلو. حالا روی این سومی 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم به این شکل. و بعد دوباره همین کاری که رچ قبلی انجام دادیم اینجا تکرار میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم توی فضای 2 زنجیره 1 پایه کوتاه، 2 تا زنجیره توی فضای 2 زنجیره 1 پایه کوتاه و همین بافت رو تا اینجا تکرار میکنیم. در آخر اینجا 2 تا زنجیره میزنیم. حالا میایم روی این پای بلند برجسته از جلوی اول 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم. روی این 2 تای بعدی هر کدوم یه دونه میبافیم. این 1، اینم 1. حالا دوباره این قسمت پایه بلند اول رو رها کنیم، روی بعدیش 1 پای بلند برجسته از پشت میبافیم و این قسمت باید 4 تا پای بلند برجسته از پشت ببافیم. به این صورت همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب حالا این رج رو من تموم کردم. برای بافت رج بعدی اینجا بست میزنم توی اولین زنجیره 2 تا زنجیره میزنم و این قسمت این پایه رو رها میکنم، میرم توی پایه بعدی و 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. پایه بعدیش هم 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم. حالا ببینید اینجا ما 2 تا پایه بلند برجسته از پشت بافتیم. قسمت ما بین این برگا 2 تا پایه بلند برجسته از پشت بافتیم و بعد دوباره میرسیم به این قسمت. روی هر کدوم از این پایه بلند های برجسته از جلو 1 پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. به این صورت 3 تا ثابت بافته میشه. روی این آخری 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. به این صورت 2 تا زنجیره میزنیم توی فضای 2 زنجیره 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره توی فضای 2 زنجیره 1 پایه کوتاه. بشه تا 3 تا پایه کوتاه که بافتیم در آخر 2 تا زنجیره میزنیم و روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و روی این 3 تای باقی مونده هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از جلو میبافیم به این شکل. و این قسمت دوباره این پایه رو رها میکنیم. روی پایه بعدیش 1 پایه بلند برجسته از جلو، روی پایه بعدیش هم 1 پایه بلند برجسته از پشت، اینم رها میکنیم و این قسمت دوباره همین بافتی که اینجا انجام دادیم رو تکرار میکنیم. دقت کنید که ما بین این برگ ها ما باید 2 تا پایه بلند برجسته از پشت داشته باشیم. خب این رج رو هم تا آخر بافتم. حالا میام توی اولین پایه رج بست میزنم و وصل میشم به رج بعدی. حالا برای بافت رج بعد ما از اینجا به بعد میخوایم این برگمون رو جمع کنیم، پس باید این 2 قسمت برگ رو کاهش بدیم و اینجا دیگه پایه اول رو رها نمی کنیم، از همون پایه اول شروع به بافت بکنیم. من اینجا 2 تا زنجیره میزنم و از همین پایه اول شروع به بافت میکنم و پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. ما رج قبل 2 تا پایه بلند برجسته از پشت این قسمت داشتیم دیگه. حالا اینجا چون از همون اولین پایه شروع به بافت میکنیم و کاهش نداریم این ما بین این 2 تا برگ، پس اینجا هم من باید 2 تا پایه بلند برجسته از پشت ببافم. حالا میرسم به این قسمت، قرار شد این 2 تا قسمت برگ رو کاهش بدیم. من میام روی اولین پایه بلند برجسته از جلو 1 پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میبافم، روی بعدیش هم به همین شکل و بعد حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنم و به اصطلاح کاهش میدم. بعد 2 تای بعدی رو ثابت میبافم، روی هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از جلو میبافم و روی این آخری 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم به این صورت. بعد 2 تا زنجیره میزنم و توی این فضای 2 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم
به این شکل. بعد میرسم به این قسمت. اینجا هم 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم و 2 تا پای بلند برجسته از جلو ثابت میبافم. روی هر کدوم یه دونه میبافم. این 2 تای آخر رو هم با هم یکی میکنم به این صورت. این قسمت دوباره ما 2 تا پای بلند برجسته از پشت به صورت به این صورت میبافیم و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. بافت این رج رو هم تموم کردم. توی اولین پایه رج بست زدم. حالا 2 تا زنجیره میزنم برای بافت رج بعدی. این اولین پایه رو روش 1 پای بلند برجسته از جلو میبافم. بعد ببینید اینجا الان من 1 پای بلند برجسته از پشت بافتم. کنار همین 1 پای بلند ساده میبافم به این شکل. بعد دوباره روی پای بلند بعدیش 1 پای بلند برجسته از پشت میبافم به این صورت. بعد میرسم اینجا مثل رج قبلی این 2 طرف برگ رو میخوایم کاهش بدیم. روی اولی 1 پای بلند برجسته به صورت نیمه، روی بعدیش هم 1 پای بلند برجسته از جلو به صورت نیمه. 2 تا رو با هم یکی میکنم. بعد اینجا 2 تا پای بلند برجسته ثابت میبافم برجسته از جلو و این آخری رو افزایش میدم، یعنی 2 تا پای بلند برجسته از جلو روش میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم. اینجا 1 پایه کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره و روی این پای بلند دوباره 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافم. روی 2 تای بعدی ثابت میبافم 2 تا پای بلند برجسته از جلو به این شکل و اینجا دوباره کاهش میدم. 1 پای بلند برجسته از جلو به صورت نیمه روی این، 1 پای بلند برجسته از جلو به صورت نیمه روی این و بعد این 2 تا رو با هم یکی میکنم. دوباره میرسم به این قسمت. 1 پای بلند برجسته از پشت روی این میبافم. ببینید اینجا کنارش 1 پای بلند ساده میبافم و دوباره 1 پای بلند برجسته از پشت روی دوم میبافم به این شکل. میبینید و دوباره میرسم به این قسمت. همین کاری رو که اینجا انجام دادم اینجا تکرارش میکنم و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. به این قسمت دقت کنید. ما چون که 12 تا پایه اینجا داشتیم، اینجا 2 تا پایه که باقیمون شروع میکنیم به کاهش. اینجا چون ما 18 تا پایه ما بین این برگا ثابت داشتیم، از اینجا که میخواستیم کاهش رو شروع کنیم خاطر همین 8 تا پایه باقیمون که برای این وسط این برگ دوم ما 4 تا قسمت به 2 قسمت تقسیم کردیم. 4 تا پایه این ور 4 تا پایه این ور و در مجموع 8 تا پایه بود و اینجا هم ما در مجموع 2 تا پایه و تقسیمش که میکنیم به 2 قسمت، 1 پایه این ور این پایه بلندمون هست، 1 پایه این ور که از اینجا به بعد میخوایم شروع برگ دوممون رو انجام بدیم. این رج هم من تموم کردم. میام روی اولین پایه رج بس میزنم و وصل میشم به رج بعدی که ببینید به این شکل در اومده تا این قسمت. حالا میریم برای بافت رج بعدی. اینجا من 2 تا زنجیره میزنم برای شروع رج. ای بابا. حالا 1 پای بلند برجسته از پشت روی این میبافم. بعد بالای این پای بلند که اینجا رو هست 1 پایه بلند میبافم، 3 تا زنجیره، 1 پای بلند دیگه همینجا میبافم
به این شکل. و بعد دوباره روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم به این شکل. به این صورت در میاد. میبینید این مثل کاری که اینجا انجام دادیم و شروع این برگ بود. بعد میرسیم به این قسمت و اینجا یه دونه رو کاهش میدیم. 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم به این شکل. و بعد اینجا 2 تا رو 3 تا رو پشت سر هم ثابت میبافیم. دومی و این سومی. بدون هیچ زنجیره و فاصله میریم روی بلند برجسته بعدی و 3 تا رو ثابت پشت سر هم میبافیم. این 1 2 و 3 به این شکل. بعد دوباره این 2 تا رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم. دوباره میرسیم به این قسمت. یک پایه بلند برجسته از پشت روی این میبافیم. بعد توی این پایه بلند که به صورت رو هست یک پایه بلند میبافیم. 3 تا زنجیره و یک پایه بلند دیگه توی همین پایه میبافیم و روی این پایه برجسته به صورت پشت هم یک پایه بلند برجسته به صورت پشت میبافیم به این شکل و همین بافتو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو هم من تا آخر بافتم و میرم روی اولین پایه رج و بس میزنم به این شکل. برای بافت رج بعدی 2 تا زنجیره میزنم روی همون پایه. یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم به این شکل. بعد روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم و این قسمت توی فضای 3 زنجیره‌ای 6 تا پایه بلند میبافم. 1 جا 2 3 4 5 و 6. بعد دوباره روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم مثل همین کاری که اینجا انجام دادیم. بعد روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم به این شکل. بعد اینجا دوباره یه دونه کاهش میدیم. 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه روی این، یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه روی این و 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل. بعد این قسمت 2 تا رو که با هم یکی کردیم حالا اینجا 4 تا پایه بلند برجسته از رو ثابت میبافیم. 2 تا روی این قسمت این 2 تا این ور به این شکل و بعد دوباره میرسیم به این سمت برگ و اینجا یه دونه رو کاهش میدیم، یعنی 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این شکل و بعد دوباره این قسمت یک پایه بلند برجسته به طرف پشت روی این یک پایه بلند برجسته از جلو روی این فضای 3 زنجیره 6 تا پایه بلند و به همین ترتیب مثل اینجا که این بافت انجام دادیم اینجا این بافت رو تکرار میکنیم و تا پایان رج مثل همین بافتی که روی این 2 تا انجام دادیم این قسمت هم انجام میدیم تا آخر رج. خب برای بافت رج بعد دوباره اینجا روی این پایه یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. روی این پایه برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و روی این 6 تا پایه بلند هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت و یک زنجیره میبافیم تا این قسمت. خب آخرین پایه بلند برجسته از پشت رو که بافتم روی این 6 تا، بعد میایم روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و بعد
اینجا روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و بعد میرسیم دوباره به این قسمت که این اولش یه دونه رو کاهش میدیم، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم، بعد 2 تا پایه اینجا ثابت میبافیم، این 1 اینم 2 به این شکل و بعد دوباره این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم به این صورت. بعد دوباره میرسیم به این قسمت، یک پایه بلند برجسته از پشت اینجا میبافیم و به همین ترتیب اینجا دوباره این بافتی رو که اینجا انجام دادیم اینجا تکرارش میکنیم و همین بافت رو تا پایین رج تکرار میکنیم. برای بافت رج بعدی باز دوباره ما اینجا دور این پایه یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این شکل. بعد روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. بعد روی این 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و توی این فضاهای تک زنجیره یک پایه کوتاه میبافیم. دوباره 2 زنجیره توی فضای تک زنجیره یک پایه کوتاه. به همین ترتیب این بافت رو تا اینجا تکرار میکنیم. و بعد اینجا 2 تا زنجیره که زدیم حالا روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و بعد روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و بعد دوباره روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و اینجا هم دوباره همین کاری که رج‌های قبلی انجام دادیم انجام میدیم و اینجا ما 2 تا کاهش پشت سر هم داریم، یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم اینجا و بعد دوباره این 2 تا پایه رو هم با هم یکی میکنیم به این شکل و بعد روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به این صورت و از اینجا به بعدش دیگه تکراره. برای بافت رج بعد باز 2 تا زنجیره میزنیم و روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو بعدش هم یه دونه و روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و توی فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافیم. 2 زنجیره توی فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه تا این قسمت. توی آخرین فضای 2 زنجیره‌ای که پایه کوتاه زدیم در آخر 2 تا زنجیره میزنیم و روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و این 2 تا پایه بلند برجسته از جلو هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو روشون میبافیم به این شکل و بعد روی این پایه برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میبافیم و بعد 2 تاشون رو با هم یکی میکنیم به این صورت و بعد روی این پایه بلند برجسته از پشت دوباره یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و این قسمت همین بافتی که اینجا انجام دادیم و اینجا تکرار میکنیم و دیگه از این به بعد این بافت از اینجا تا اینجا تکرار دور تا دور کلاه رو به همین شکل میبافیم. خب برای بافت درجه بعدی مثل همیشه روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و بعد از حالا به بعد میخوایم کاهش داشته باشیم این 2 طرف برگمون. پس یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه روی این میزنیم، روی بعدیش هم به همین شکل
و بعد دوتاشو با هم یکی میکنیم و روی این یک پای بلند برجسته از جلو ثابت میبافیم. روی این یکی 2 تا پای بلند برجسته از جلو میبافیم به این صورت. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و توی فضاهای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه یک پایه کوتاه میبافیم به این شکل. در آخر 2 تا زنجیره میزنیم و روی این پایه بلند برجسته از جلو 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. روی بعدیش یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میزنیم. بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم و روی این پایه برجسته از پشت یک پایه برجسته از پشت میبافیم. حالا اینجا یه دونه کاهش داشتیم مرجع قبل. روی این پایه کاهشمون یک پایه بلند ساده میبافیم به این شکل. بعدش یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و بعد دوباره میرسیم به این قسمت که باید کاهش بدیم. 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این صورت و همین بافت رو تا پایین رج تکرار میکنیم. همطور که گفتم تا آخر رج بافتم. اینجا آخر رج روی این پایه بلند برجسته از پشت که یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. روی این پایه کاهش رج قبلی ببینید این بالا یک پایه بلند ساده میبافیم و بعد روی اولین پایه رج بس میزنیم و رج رو تمام میکنیم به این شکل. و برای بافت این رج ما اینجا دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. بعد دوباره اینجا یه دونه کاهش میدیم. 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم به این شکل. یه دونه رو ثابت میبافیم. بعد روی این 2 تا میبافیم و به اصطلاح افزایش میدیم. بعد 2 تا زنجیره داخل فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه، 2 زنجیره داخل فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه. در آخر هم 2 زنجیره و روی این پایه بلند هم 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. روی این یک پایه بلند برجسته از جلو و این 2 تا رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم به این شکل تا میرسیم به این قسمت. این قسمت روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و حالا ببینید بالای این پایه ساده ای که رج قبل بافته بودیم داخل این پایه یک پایه بلند 3 تا زنجیره و دوباره توی همین پایه یک پایه بلند میبافیم به این شکل و دوباره روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و اینجا رو هم دوباره کاهش میدیم و به همین ترتیب این کار رو دور تا دور رج تکرار میکنیم. الان ببینید این همینیه که ما اینجا بافتیمش اول برگمونه و این قسمت دیگه از اینجا به بعدش دیگه تکراره مثل همون کلاه قبلی که بهتون گفته بودم. شما اینو میبافین، اینو تکرار کنین، از اول فیلم شروع کنین به دیدن و اینو تکرار کنین، اینو ببافین، این رج دوم رو کامل کنید و برگ دوم رو کامل کنید مثل این برگ اول و این برگم که اینجا شروع شده برگ سوممون هست که تا نصف به اینجا میرسه بافتتون که ببینید تا این قسمت ببافید و بعدش اگه نکته‌ای باشه بهتون میگم و اگه نکته خاصی نداشته باشه که دیگه جمع کردن کلاه هم مثل همون کلاه قبلی نگاه کنید و کم کم جمع کنید و کلاهو ببندید. خب حالا از اینجا به بعد من میخوام بهتون نشون بدم که چجوری این بالای کلاه رو جمع کنید و ببندینش که به این شکل در میاد. خب حالا برای بافت این کلاه ما میایم ببین من بافتم و تا اینجا انجام دادم که
این 2 تا پایه تبدیل شده به 1 پایه و این برگ ما، سر برگ ما به 1 پایه رسیده. 1 پایه کاهشی و اینجا هم 3 تا پایه کوتاه خورده. برای بافت رج بعدی این 2 تا پایه تبدیل شده به 1 پایه و این برگ ما، سر برگ ما به 1 پایه رسیده. 1 پایه کاهشی و اینجا هم 3 تا پایه کوتاه خورده. برای بافت رج بعدی که از اینجا ما کاهش کلاه رو داریم، به این صورته که اول 2 تا زنجیره میزنم، بعد این مثل همیشه این پایه 1 پایه بلند برجسته از پشت روش میزنم و اینجا دیگه کاری به این پایه نداریم و رهاش میکنیم، میریم روی پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و همین که این پایه رو نمیبافیم خودش یه کاهش حساب میشه. ما 6 تا برگ داریم و 6 تا کاهش توی این رج داریم. خب بعدش میرسیم به این پایه که اینجا ما 2 طرف این برگ قرار بود کاهش بدیم که این 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم و به اصطلاح کاهش میدم و پایه بعدش رو ثابت میبافم. این پایه رو افزایش میدم، روی این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم و توی این فضای 2 زنجیره 1 پایه کوتاه میبافم که توی این قسمت ما 2 تا پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره این پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، یه دونه رو ثابت میبافیم، یعنی 1 پایه بلند برجسته از جلو روش میبافیم. بعد این 2 تا رو با هم یکی میکنیم، روی هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از جلو به صورت نیمه میزنیم و 2 تا رو با هم یکی میکنیم و بعد دوباره میرسیم به این پایه که 1 پایه بلند برجسته از پشت روش میزنیم. به این کاری نداریم، روی پایه بعدش 1 پایه بلند برجسته از پشت میزنیم. دقت کنید که توی این رج ما باید ما بین این 2 تا برگ 2 تا پایه بلند برجسته از پشت داشته باشیم و به همین ترتیب این کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم. قبل از اینکه بهتون بگم که رج بعدی رو باید چیکار کنیم، این نکته اینجا وجود داره که گفتم که بهتون بگم. خب همطوری که این دور سر ما کوچیک میشه و کلاه کوچیک میشه، طبیعتاً قد سر کودک هم کمتر میشه، ارتفاع کلاه هم باید کمتر بشه و الان میبینید من این کلاه بافتم که میبینید چقدر ارتفاعش کمتر از این کلاهه. حالا برای اینکه این کلاه ارتفاعش کمتر باشه، شما هم میتونید به جای بافت پایه بلند از یا پای بلند یا هم پای دوبل، از بافت پای نیمه دوبل استفاده کنید تا ارتفاع پایه هاتون کمتر بشه، در نتیجه ارتفاع کلاهتون کوچکتر باشه. و همین که میتونید به جای اینکه 3 تا برگ ببافیم تا پایان کارمون، تا پایان کلاهمون، ما 2 تا برگ میبافیم. الان میبینید اینجا من کلاه هم تموم شده، 2 تا برگ دارم، ولی توی بافت این کلاه از پایین تا بالای کلاه هم من 3 تا برگ دارم. حالا باید چیکار کنیم؟ اینجا وقتی که پایان این برگ تقریبا هست و نصفه این برگ هست، شما از اینجا دیگه شروع میکنیم به کم کردن کلاه، کاری که ما اینجا انجام میدیم. ولی یه نکته‌ای که وجود داره، اینجا الان توی این رج من این پایه رو رها کردم و بافت توش انجام ندادم، ولی توی این کلاه که ما میخوایم جمع کنیم کلاهمون رو که 2 برگ داریم با بافت 2 برگ، این پایه رو رها نمی کنیم. روی این پایه ما 1 بافت پایه بلند برجسته از پشت می بافیم و به جای اینکه بین این 2 تا برگ 2 تا پایه بلند برجسته از پشت باشه، ما باید 3 تا پایه بلند برجسته از پشت داشته باشیم. و همین دیگه توی هر رج دقت کنید که باید بین این پایه ها 3 تا پایه بلند برجسته از
پشت باشه و همینطور توی هر رج دو تا طرف این برگ رو ما کاهش میدیم. همجوری که این برگ بسته میشه دور کلاه هم پایه هاش کاهش پیدا میکنه و جمع میشه. حالا برای بافت این توی رج بعد ما میایم این دوتا پایه بلند برجسته از پشت رو به یک پایه بلند برجسته از پشت تبدیل میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم. روی هر کدوم یک پایه بلند برجسته از پشت به صورت نیمه میبافیم به این شکل و بعد دوتا رو با هم یکی میکنیم و میرسیم به این قسمت. هم کاری که تو رایج‌های قبلی انجام میدادیم رو تکرار میکنیم. دو طرف این برگ رو کاهش میدیم به این صورت که این دوتا پایه رو با هم میبافیم به این شکل. بعد این پایه ثابت بافته میشه روی این پایه دوتا پایه بلند میبافیم، پایه بلند برجسته از جلو. دوتا زنجیره میزنیم توی این فضای دو زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافیم، دو زنجیره و بعد میریم روی این پایه و دوتا پایه بلند برجسته از جلو روی این میبافیم، پایه بعدش رو ثابت میبافیم و بعد دوباره این دوتا رو با هم یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم. بعد دوباره میرسیم به این قسمت که دوتا پایه بلند برجسته از پشت هست. ما دوتا رو با هم میبافیم و تبدیلش میکنیم به یک پایه بلند برجسته از پشت و به اصطلاح کاهش میدیم به این صورت. دقت کنید که ما بین این برگ ها این دوتا پایه بلند برجسته از پشت به یک پایه بلند برجسته از پشت تبدیل میشه و دو طرف این برگ هم هر کدوم یه دونه کاهش دادیم، دوتا پایه رو با هم یکی میکنیم و همین بافت تا پایین رج تکرار میکنیم. و برای بافت رج بعدی حالا از این به بعد ما این یک پایه بلند برجسته از پشت رو همیشه ثابت میبافیم و ما بین این برگ ها همیشه یک پایه بلند برجسته از پشت داریم. پس روی این یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. بعد این قسمت دو طرف این برگ دیگه قرار ما کاهش بدیم تا برگمون جمع بشه. پس دو تا پایه بلند برجسته از پشت به صورت نیمه روی هر کدوم میبافم و بعد دوتا رو با هم یکی میکنم. روی این یک پایه بلند برجسته از پشت، روی اینم یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. به این قسمت دیگه کاری نداریم و میایم روی این پایه و یک پایه بلند برجسته از پشت هم روی این پایه میبافیم، روی پایه بعدیش هم یه دونه و بعد این دوتا رو با هم دیگه یکی میکنیم و به اصطلاح کاهش میدیم. بعد دوباره میبرسیم به این قسمت که یک پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و دوباره اینجا یه دونه کاهش اینجا داریم، اینا رو همه ثابت میبافیم، دوباره یه دونه کاهش اینجا داریم و به همین ترتیب این بافت تا پایین رج تکرار میکنیم و دیگه از این رج به بعد تکراره. یعنی ما همیشه اینجا یک پایه بلند برجسته از پشت داریم و این دو طرف رج یه دونه کاهش داریم تا زمانی که این برگمون جمع بشه و همینجوری که این برگ جمع میشه پایه های دور تا دور کلاه هم کم میشه و کلاهمون هم جمع میشه و بالاش بسته میشه. و من بافتم و ادامه میدم تا آخرش که بهتون نشون میدم چی میشه. خب من این کاهشم رو تا جایی انجام دادم که ببینید این برگ من به یک پایه رسیده، ما بینشون هم یک پایه بلند برجسته از پشت هست و اندازه حفره من به این شکله و من میخوام این حفره رو کاملا ببندم. یه دونه زنجیره میزنم و روی این پایه بلند برجسته از پشت یک پایه کوتاه میبافم و روی این پایه برگم هم یک پایه کوتاه به این شکل نخ میگیرم از هر کدوم و میخوام به صورت یک پایه کوتاه ببافم و کاهش بدم. دوتاشون رو با هم یکی میکنم. ببینید ما 6 تا برگ داشتیم، هر برگمون یک پایه، ما بینشون هم یک پایه، با هم میشن 12 تا پایه و من به این شکل 6 تا کاهش میدم اینجا و 12 تا پایه رو به 6 تا پایه تبدیل میکنم. این کاهش دومم، کاهش سوم، کاهش چهارم و
و کاهش پنجم و اینم از ششمین کاهش. به این صورت ششمین کاهش رو که بافتیم میایم رو اولین پایه رد نخ میگیریم و این نخ رو از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم و اصطلاح بست میزنیم. نخ رو قیچی میکنیم و درش میاریم و مابقی و حفره رو با سوزن میبندیم به این شکل که ببینید این حلقه‌ای که روی هست به این شکل همشون رو با هم میگیریم و نخ رو از توشون رد میکنیم به این شکل و محکم میکشیم تا به این صورت جمع میشه. بعد جمع که شد این حفره کاملا بسته شد این نخ رو میبریم پشت کار و گرهش میزنیم و ما بین بافت پنهانش میکنیم. ببینید به این صورت اینجا میاریم یه گره میزنیم تا سفت بشه و در نیاد. بعد به این شکل هم میبریمش ما بین بافت و نخو پنهان میکنیم. اضافه نخ رو هم قیچی میکنیم. ببینید قشنگ بسته میشه این آخر کلاه و کلاه ما به این شکل در میاد. اینم از آموزش سایز کوچک کلاه. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.